خب یو چت چترین این ویدیو فکر نکنم روش ادیت بذارم، هیچ چیزی بذارم بفرستم دست ادیتور، چون ویدیویی که قرار باشه این ویدیو امروز بیاد، یعنی فردا بیاد، اصلا قرار نبوده فردا بیاد، چون ما واسه فردا و پس فردا برنامه داشتیم چه ویدیویی بذاریم، ولی ویدئویی که این هست الان یهویی تصمیم گرفتم یه صحبتی باهاتون بکنم، چون من تو استریمم باهاتون صحبت میکنم ولی خب خیلیاتون استریمو نمیبینید و صرفا این واسه کسایی که استریمو نمیبینن یا تو یوتیوب، یعنی به یادگار بمونه کلا توی یوتیوب. امروز یه خبر شنیدم، امروز که نه یک ساعت دو ساعت پیش خبر شنیدم که ترند بود، خیلی کلا نورمال، یعنی کانتنت کریتور ای که بخوان خوب کار کنن که مثلا هر اتفاقی ترند میشه بعد ازش ویدیو بسازیم، ولی خب من هیچ وقت تصمیم میگیرم این کارو نکنم، ولی این یکی خیلی فرق میکنه. چند وقت پیش طرحی من اسم سیانت و خب من دربارش صحبت کردم، من یه استوری گذاشتم گفتم که به نظر انقدر احمقانه میاد که چطوری میگن انقدر احمقانه میاد که این تصویب نشه، شما نمیتونی مثلا اینترنت کشور رو ببندی و به احتمال خیلی زیاد یقین داشتم که حالت مثلا خبریه که حواس مردم پرت شد نسبت به اتفاقی که داره تو خوزستان میفته و هنوز داره میفته که مردم از اونجا حواسشون پرت شد، ولی مثل اینکه خیلی جدیتر از این حرفاست و مثلا نمیدونم دیگه با چه منطقی باید به قضیه نگاه کنم، به قضیه‌ای که توی ایران اتفاق میافته. حالا من نه کارشناس سیاسی هم نماینده مجلس هم هیچ کدوم از اینا نیستم، خب ولی چیزی که هست، خب حرفه‌ای که من الان توش هستم و دارم کار میکنم، هر چند بخوام از این دراماها و اینجور چیزه، دراما که نمیشه بهش گفت، نمیدونم چی بذارم اسم اینو، میخوام فاصله بگیرم، باز بهم ربط داره، یعنی کار من توی اینترنت و بهش ربط داره و باید بهش بالاخره یه واکنشی نشون میدادم و مثل که خیلی جدی میشه، مثل که رفته تو مجلس و چه میدونم 121 رأی گرفته، 78 نفر رأی مخالف دادن، 121 نفر رأی موافق دادن، بقیه هیچ رأی ندادن و نمیدونم چند تا باید بره جلو تصویب بشه کامل یا تصویب نشه، I don't fucking know، ولی اینو میدونم که خیلی احمقانه است و اگر تصویب بشه که نه، بعضیاتون توییت زده بودین توی شهر ما الان فقط اینا وا میشه، بعضی جا گفته بودن داره آزمایش میشه، نمیدونم که تصویب شده تصویب نشده، آزمایشی آزمایشی نیست، نه این قوانین رو میدونم نه هیچ کدوم از این سررشته‌ها رو دارم، ولی فقط همینقدر میدونم که اگه این اتفاق بیفته و اینترنت، چون گفتن مثلا شرکت های مثل گوگل، شرکت های مثل هر شرکتی که هر بیزینسی داره که روی بر مبنای اینترنته و شما بهش بسیم باید بیان ایران و خودشون ثبت کنن، خب همچین اتفاقی نمیتونه بیفته واسه ایران، چرا؟ چون ایران تحریمه از طرف امریکا و هر شرکتی که بخواد با ایران هر گونه روابط مالی داشته باشه، هر گونه روابط ثبتی داشته باشه از طرف آمریکا تحریم میشه و بسته میشه، اصلا همچین چیز نشدنیه و میگن چه میدونی با این طرح اگه گوگل بیاد خودش رو ثبت کنه تو ایران، یوتیوب رفع فیلتر میشه و کانتنت کریئتور یا محتوا سازا میتونن بهتر کانتنت بسازن، مرد مومن یوتیوب رفع فیلتر بشه میسته مثل تویچ، میفهمن تو ایرانی و فلگت میکنن و تو دیگه درآمد نداری کامل، یعنی اصلا هیچ چیزش با هیچ چیز دیگهش نمیخونه، نمیدونم کی همچین نظری داد، اصلا نمیدونم اون 121 نفر چی فکر کردن راجع به این ماجرا همچین چیزی رو ثبت کردن. حالا بگذاریم، خلاصه این که اگه بخوان اینو بچه
نهایش بکنن، نمیدونم تا چقدر نهایش شده، نهایش بکنن 4 5 ماه 6 ماه دیگه شما تقریبا هیچ دسترسی ندارید به اینترنت، چون اون اینترنتی که قرار بهتون بدن اسنپ میتونین وصلین، آپارات میتونین وصلین، با 3-4 تا وبسایت چرت و پرت دیگه. بعضیا که خیلی من تریگر کردن، حالا بعضیا دیدم میگن اگه مثلا توییچ و یوتیوب و مثلا فیلترش میریم آپارات مشکلی نیست. مرد مومن، آپارات میخوای بری چی استریم کنی واسه مردم؟ مثلا آپارات باید یه گینی استریم کنی دیگه، به غیر از زولا هیچی نمیتونی وصلی. تو واسه اینکه وصلی به مثلا فورتنایت باید وصلی به سرویس اپیک گیمز و بری وارد بازی به چی میخوای استریم کنی؟ اصلا به غیر از زولا هیچی نمیتونی استریم کنی اگه بخواین برید آپارات. یا میگن آرمان بیا آپارات، یعنی یه عالمه پیام گرفتم ازتون که میگید اگه همچین اتفاقی افتاد من بیام آپارات. منم نمیتونم وصل، بچه ایزوله میشه اینترنت ایران، یعنی نه از داخل نمیتونی به خارج برسی، از خارج نمیتونی به... اصلا یه وضعیت شت شوی میشه، یعنی کامل جدا میشیم اصلا. و نمیدونم، یعنی نمیدونم، مثلا آروین چیزی گذاشته بود توی اینستاش که برید اینجا رأی بدین، خیلی هم رفتن رأی دادن و بازم مجلس به یه برش گرفت. اصلا نمیدونم، واقعا نمیدونم باید چیکار کنیم. فقط اینو میدونم که از یه اتفاقی افتاد باز احتمال میدم که قطع نمیشه اینترنت، یعنی باز من آخرین اگه بخوام مثلا یه جواب بدم که قطع میشه اینترنت، اینترنت قطع نمیشه، میگم نمیشه. خب میگم بازم یه پلنی هست پشتش، ولی اگه 1% بخوادم چه اتفاقی بیفته، ببین فکر کنید که یک، شما به هیچ آهنگی دسترسی ندارین، شما به هیچ محتوایی دسترسی ندارید، هیچ محتوا سازی نمیتونه محتوا بسازه داخل ایران، مخصوصا اگه محتواش بر روی گیم ساخته شده، چون گیمی نمیتونی وصلی، تو نمیتونی به کاد وصلی، تو نمیتونی به فورتنایت وصلی، تو نمیتونی به سی اس وصلی، تو به هیچی نمیتونی وصلی، یعنی رسما باید دک تو استریم کنی. و بازم خیلی عصبانی شدم، خیلیاتون به من میگید آرمان تو که راحتی دبی. بچه من 3 سال تقریبا دارم واسه شما استریم میکنم، هر اتفاقی واسه شما بیفته 100% من ناراحت میشم، و اینکه کشور مادرم ایران ربطی نداره، کار منو 100% تحت شما میذاره. چه میدونم 3 سال استریم کنید، حالا به هر چی برسید. من باز یه راهی دارم، مثلا من اگه فردا نتونم استریم کنم، یا مثلا چه میدونم اوریج بیم از 2K بیاد بشه، هر چقدر نمیدونم چند نفر از خارج استریم منو میبینن، 100 نفر 200 نفر نمیدونم بشه اون، و مثلا قرار دادم با نصر تمام بشه، باز من میتونم یه قسمت دیگه این نصر بس با تجربه ای که دارم توی کامیونیتی منیجمنت و اینجور چیزا میتونم یه قسمتی رو بگیرم کار کنم. دلم میسوزه واسه کانتنت کریتوری که همچین موقعیتی رو ندارن، توی تیم نیستن، توی تیم الکترونیک اسپورت. یا بازم اگه اون کارا من نتونم بکنم تو نصر، باز میتونم نویسندگی مو ادامه بدم، و اگه بازم اون کارو نکنم میتونم برگردم ایران همون شغلی که داشتم طلا جواهر اونو ادامه بدم. ولی خیلی از کانتنت کریئتورا میدونم اینو ندارن، و اگه یک راهی هست قانونی بچه برید رای بدید، حتما این کارو بکنید. ولی یادتون باشه حواستون از خوزستان هم پرت نشه، چون اگه این طرح دیکوی باشه خیلی خیلی خوب داره حکم دیکوی بودنش رو اجرا میکنه که انقدر حواس رو پرت کرد. چون من خودم رسما پشمام ریخت، یعنی منی که این چیزا واکنش نمیدم واقعا پشمام ریخت که دیدم 121 نفر گفتن آره، واقعا دوست دارم تو ذهنیتشون باشم، دوست دارم از پرسپکتیو اونا ببینم که واسه چی همچین چیزی گفتن آره. و I don't know، باید ببینیم 4-5 ماه دیگه
شاید یک سال دیگه این ویدیو رو ببینید، بگید آ یادش بخیر مثلا آرمان چقدر ترسیده بوده، چقدر ترسیده بودیم کلن. یا شاید هم یک سال دیگه نتونید اصلا این ویدیو رو ببینید، I don't know. ولی هر جا بودین نگه یه وقت ارتباطمون با هم قطع شد، ولی تا اون روز بچه اینو بهتون اطمینان میدم هر اتفاقی هم که بیفته، حتی اگه سرعت دانلودتون 1 کیلوبایت بر ثانیه باشه، ولی بتونید وصل شید به یوتیوب و تویچ، من تا ثانیه آخر واسهتون هر روز ویدیو میذارم، هر روز استریم میکنم و نگران اون بحثش نباش. ولی اگه 1 درصد 1 درصد، بازم میگم من ته دلم روشنه که اتفاق نمیافت خب، ولی اگه 1 درصد یک درصد قطع شد اینترنت، مراقب خودتون باشین و یادتون باشه که نمیدونم اصلا مسخره است همچین چیزی بخوام دربارش صحبت کنم واقعا، اصلا چی بگم، مثلا به دوسته خارجی مثلا چه میدم نصر از من بپرسه چرا مثلا این ماه یه دفعه ویوت از فلان عدد شده 5، بهش بگم کشورم اینترنتو بس، نمیدونم چت هر اتفاق افتاد مراقب خودتون باشین، یادتون باشه دنبال مواد مخدر زدنی خوردنی کشیدنی نرین، دنبال بت شرط بندی اینجور شر رو برو نرین، دنبال مواد الکلی اینجور چیزا هم نرید، و یادتون باشه هر جا گفتن میتونین از این راه قانونی نظر بدین و شرکت کنید که این طرح جلوتر نره، حتما این کارو بکنید. و از اون برم آهنگایی که دوست دارین دانلود کنید، چون فکر نکنم آهنگی بمونه که اینترنتی بمونه که بخواین آهنگ دانلود کنید، آهنگ فیلم هرچی دوست دارید، ولی دارم چه اتفاقی نیفت واقعا. یه مثالی هست که میگن قورباغه رو اگه بندازین تو آب جوش، قورباغه رو اگه بندازین تو آب جوش میپره میاد بیرون، ولی اگه یه قورباغه رو بذارید تو آب ولرم و هی دما رو زیاد بکنید، هی دما رو آروم آروم زیاد بکنید، حتی اگه از اون درجه جوش هم بره بالاتر قورباغه متوجه نمیشه. ما حکم قورباغه رو داریم که متوجه نمیشه، چون این کم کم داریم بیس میشه. مراقب خودتون باشین، دوستتون دارم. این ویدیو هم ببخشید ادیت نداشت، چون میگم تو برنامه اصلا ویدیو هم نبود، ولی خب این خبر رو شنیدم، با اینکه کلا تو برنامه هم نیست به هیچ کدوم از این ترندات واکنش بدم، ولی این یکی فرق. بچه خوزستانم مراقب خودتون باشین و امیدوارم خیلی زود مشکل آبتون حل بشه. عشق منید، فعلا.